قربان اون دل. ریشه این پدیده هم مال زمان خود ائمه است، صحبت امروز و دیروز نیست. هیئت را اصحاب ائمه تشکیل دادند، اونها شروع کردند بعد از حادثه کربلا دور هم جمع می شدن. حضرت امام صادق علیه السلام از راویم سوال میکنند، میگن تجلسون و تحدثون، میچینید دور هم صحبت میکنید، حرف میزنید، یعنی مسائل ما رو مطرح میکنید؟ او جواب میده که بله این کار رو میکنیم، یعنی همین مجموعه هیئات. بعد حضرت میفرمایند که ان تلک المجالس احبها، من دوست میدارم این مجالس، قربان اون دل. مجالس شما رو دوست میدارم. ان تلک المجالس احبها فاحیوا امرنا، مسئله ما رو زنده نگه دارید. احیوا امرنا یعنی راه ما رو زنده نگه دارید، مکتب ما رو زنده نگه دارید.